مرا ده سفیداران به سوی خود می‌خواند، با مهر، با یادهای شیرین، با خاطرات رنگین روانم. از روستای جوانی تا ده سفیداران راه دور نیست. راه پرچنگ و خاکش برایم خوش است. دو طرف آن را گلبوته و سبزه ها زیب می‌دهند. آنها گویا با من شناسند، آشنایند. با مهر به آنها می‌نگرم و عکسشان را به نگاهم می‌گیرم. دیگران را نمی‌دانم، اما مرا خمار ده بابایی تیز تیز می‌گیرد. برای دلم را آرام نمودن و نورسی‌های خود را جستجو کردم به اینجا می‌آیم و از چشمهایش نوش می‌کنم و سفیداران قد به سما کشیده سلام می‌دهم. خاکدان بابایم را زیارت می‌سازم و یک کف دعا می‌بخشم. حالا دیلی تابستان، ولی ده سفیداران سرسبز و خورم دشت و دمن را گل و علف‌ها آرا داده است. خیال میکنم که سرگه همه روستاها همین ده سفیداران است. سفیداران در دره واقع گردیده که همه آبشار و سردال و درخت. از نامش معلوم که درخت سفیدار بسیار. سفیدارهای راست قامت و پرشکوه. و سفیداران نگاه هم می پیوندند. می خواهم به چشمان آنها نگرم و گویم مرا یاد داره؟ همان نورسی را که با پدر تا زانو به خاک راه غوطیده می آمد و با چشم حیرت به شما می نگریست. می خواست که چون پرندگان بر شاخهای شما نشیند. از بلندی دشت و دمن را نظاره کند. ولی تا قی سرش هنگام بالا نگاه نمودن می غلطید و آن آرزوهایش در دل باقی می موندن. خدایا، من چی می گویم؟ آن سفیدارانی که من دیده بودم آنها دیگر امروز نیستند. حالا سفیداران دیگر جوان و سبز و تر جایگزین آنها شدند. باری از پدر پرسیدم چرا اینجا را سفیداران میگویند؟ پدرم به چشمانم نگریست و گفت سفیداران سفیداری زیاد دارد. دیگر اینکه این درخت زیبا و سربلند در خوری مردم اینجاست. سربلندی و سفیدی دهه و مردان دهه از همین درخت است. خانه و در را سفیداران آباد کنند. از باد و باران سفیداران نگهبان باشند. درخت زیبا قامت بلند یار را نیز گویند. و سفیداران می نگریم. آنها را می خواهم به گفتگو خوانم. سفیداران را بادی وزان به رقص می آورد. انا چند درخت سر جنبانده گویا سر به سر می زنند. من به شانه سفید و سرچشمه آنها می نگرم. از دور صدای پدر به گوش می رسد که هرگاهی به این ده آیم می خوام. سفیداری بلند یک نوده و 100 برگی تر دارد. پسر در کوی عشق افتد چه پروای پدر دارد. سفیداران چشمه های زیادی دارد. چشمه های زنبورک، کمپیری دانه، قلعه، تربوز، استا شاه مردان و باز 10 های دیگر. به چشمه تربوز می فرویم. آبی سرخ رنگش سرد و خوش‌طعم. کف زده می نوشم. باز می خواهم که نوشم. ولی دندانهایم به نالش می درآیند که آب بسیار سرد است. به نزد چشمه دیگر، چشمه استا شاه مردان می روم. آبش چون نقره جلادار و شیر جاری است. آثار از استاخانه شاه مردان هنوز در اینجا باقی است. کمی میشینم. پدرم بیشتر در پیش همین چشمه نشسته از میان بند نانی را برآورده با آب چشمه تر میکرد و یک بریده‌اش را به من میداد. خیال میکردم با مزه ترین نان و آب دنیا را میخورم. خدا را شکر میگفت پدر و با آسمان مینگریست و
ریش‌های سفیدش را پنجه می‌زد. حالا این لحظه به یادم می‌رسد و چشمانم را آب می‌گیرد. خود به خود می‌نالم و یک سرود در گوشم صدا می‌دهد. شینم لبی چشمه‌ای که بر یاد رسید، بر یاد چو عمری رفته بر باد رسید. شینم لبی چشمه‌ای که بر یاد رسید، بر یاد چو عمری رفته بر باد رسید. یک عمر اگر چی دوری از دیده منه، یک عمر به گوش من چو فریاد رسید، یک عمر به گوش من چو فریاد رسید. میخواهم نانی دستم را به آبی چشمه تر کرده خورم. یکان را گرچند چون پدر به آبی چشمه تر سازم، آن طعم را نمیدهد. آب می نوشم، دست رو می شویم تا رخساره های از اشک تر را پاک سازم. در چله تابستان برق می درخشد، رعد می غلد، باران می ریزد. اشک های چشمانم را باران می شوید. از جای خیستم، پروای باران را نداشتم. بگذار تر شوم. سفیداران از باد و باران به لرزه آمده ما را به سوی خود می خواندند. باز آن بیتی پدر به گوش عکس صدا داد. سفیداری بلند یک نو دو صد برگی تر دارم، پسر در راه پیش هفتم چی پروایی پدر دارم. من این همه را گویا با نگاه هم به نوار می گیرم. باران ماند. من به سوی دهه جوانی قدم می زنم. همراهانم از من دور نمی خواهند مرا از آن یادها و از آن خاطرات بیرون کنند. میگویند که وطن از گهواره سر می شود. سفیداران زادبوم پدرم، بابایم. خاک آن برایم عزیز، مهر یار و دیار از همین جا سرچشمه می گیرد تا تمامی میهن را دوست داری و بگویی. مهر بر مادر و پدر و خانواده و دوستان است که اهل کوی و برزن و شهر و وطن را فرا می گیرد. از ده سفیداران دور می شوم و به سفیداران می نگرم. آنها به من دست می افشانند. در چشمان سفیداران من نگاه های نیاگان خود را می بینم. می یابم. حس می کنم که مرا حاصل می کنم. نورسی من در نگاه آنها خانه مانده است. من هم به سفیداران ده سفیداران دست می افشانم.